آفت‌ها توی فوتبال مدرن امروزی یک چیز جدا نشدنی از فوتبالن. و توی فوتبال مدرن در اختیار داشتن یک هافبک خلاق از واجبات یک تیم خوبه. و بعضی از تیم‌ها واقعاً خوش‌شانسن که میتونن چند تا هافبک خلاق و واقعاً بزرگ رو توی چندین پست مختلف به صورت تخصصی داشته باشن. توی تاریخ فوتبال کسایی هستن که لحظاتی رو برای ما ساختن که شاید به چشم ندیده باشیم، اما همیشه جزء خاطرات ما هست. این یعنی چی؟ مثلا دیگو آرماندو مارادونا، بازیکنی که گل دست خدا رو به ثمر رسوند. شاید خیلی اصلا اون گل رو ندیده باشن، اما همیشه ازش شنیدن و جزء خاطراتشون اون رو حس میکنن. اما این رو گفتم که بگم توی این همه از بازیکنایی که خاطره آفرین بودن و بزرگ بودن، نقش هافبک‌ها به وضوح دیده میشه. اما حالا هافبک‌های دفاعی، بازیکنایی که بعد از ستون دفاع آخرین امید دروازه‌بان تیم برای گل نخوردنن و توی جایی از زمین و توی پستی بازی میکنن که بیشترین جنگ بر سر توپ و بیشترین درگیری فیزیکی توی اون مکان اتفاق میفته. یه هافبک دفاعی خوب همیشه باید از قدرت بدنی خیلی بالا، تفکر قدرتمند و سرعت بی‌نظیری برخوردار باشه و قدرت رهبری میانه میدان رو داشته باشه. علاوه بر این، با توجه به اینکه وسط زمین بازی میکنه، همیشه باید برای دادن آگاهی محیطی به هم‌تیمی‌هاش آماده باشه و در زمانهایی که لازمه برای زدن ضربات ایستگاهی و ضربات سر توی لحظات حساس جلو بره و توی یک چشم به هم زدن برای دفاع از دروازه عقب برگرده. احتمالاً که نه، قطعاً هم از روی تامنیل و هم تا اینجای ویدیو فهمیدیم که قراره درباره چه کسایی صحبت کنیم. توی این ویدیو میخوام بهتون بهترین هافبک‌های دفاعی جهان رو از زمانی که فوتبال ابدا شده تا همین الان رو معرفی کنم. اصلا اگر دوست داری بدونی که ژاوی، بوسکتس، کاسمیرو، تونی کروس اصلا جایی توی این لیست دارن یا اینکه فقط در حد یک اسم باقی میمونن، این ویدیو رو تا انتها تماشا کن. در ضمن هم باید بگم شاید مورد آخر رو که میشه بهترین هافبک دفاعی جهان رو یک بار هم اسمش رو نشنیده باشی، اما واقعا وقتی افتخارات و تاریخچه بازیشو بخونی میفهمی که چرا بهترینه. قبل از اینکه بریم کامل ویدیو رو شروع کنیم، باید بگم که چند وقتیه از پلی‌لیست بی تعصب و مخصوصا از سری ویدیوهای بهترین های تاریخ فوتبال ویدیویی نداشتیم و این به خاطر پیک شلوغ بازی‌های مهم و ویدیوهایی بوده که باید ثبت می‌شدن و اولویت بیشتری از این سری ویدیو داشتن و از این هفته احتمالاً مرتب هفته یک ویدیو از سری ویدیوهای بهترین های تاریخ فوتبال داریم و یکی یکی می‌ریم تا همه پست‌های دنیا رو بررسی کنیم. نکته دیگه که باید بگم اینه که بعضی از بازیکن‌ها مثل کروس، ژاوی یا گاتوزو میتونستن توی این لیست حضور داشته باشن، اما ما توی این لیست فقط بازیکن‌های مورد بررسی قرار می‌دیم که پست تخصصیشون هافبک دفاعی باشه، نه بازیکن‌هایی که تغییر پست دادن یا قابلیت اینو داشتن که توی هافبک دفاعی بازی کنن اما پست تخصصیشون هافبک دفاعی نبوده. 10. دیدو دشان. دیدو کلود دشان زاده 15 اکتبر سال 1968 در شهر بایون فرانسه است. بازیکن سابق فوتبال و مربی فعلی فوتباله که از سال 2012 هدایت تیم ملی فوتبال فرانسه را بر عهده گرفته. از باشگاهی که دیدو دشان توشون بازی کرده میتونیم به ترتیب نانت، مارسی، بوردو، یوونتوس، چلسی و والنسیا اشاره کنیم و در تیم ملی فرانسه هم از سال 1989 تا سال 2000 سابقه بازی داشته. در دوران مربیگری هم به ترتیب در تیم‌های مثل موناکو، یوونتوس، مارسی و تیم ملی فرانسه مربیگری کرده. البته اون به همراه فرانس بکنباور و ماریو زاگالو تنها کسایی هستند که هم به عنوان بازیکن و هم به عنوان سرمربی قهرمان جام جهانی فوتبال شدند. میرسیم به بخش افتخارات. بخش افتخارات رو خیلی کوتاه میگیم توی هر بازیکن تا تایم ویدیو زیاد نشه. نشان به عنوان مربی تونسته قهرمان جام اتحادیه باشگاه فوتبال فرانسه بشه، قهرمان سری بی بشه، قهرمان جام اتحادیه باشگاه فوتبال فرانسه بشه و جام جهانی فوتبال 2018 رو قهرمان بشه و در 2022 هم نایب قهرمان بشه. افتخارات فردی هم میتونیم به بهترین مربی سالهای 2004 و 2018 اشاره کنیم و به عنوان بازیکن در رده باشگاهی میتونیم به قهرمانی لیگ قهرمانان اروپا، سه بار قهرمانی سری آ ایتالیا و سوپر جام ایتالیا و لیگ قهرمانان اروپا در سالهای 1995 و 96 و سوپر جام اروپا اشاره کنیم و در رده ملی هم در زمانی که بازیکن بوده میتونیم به قهرمانی در جام جهانی فوتبال سال 1998 و قهرمانی در جام ملت‌های اروپای سال 2000 اشاره کنیم. و از افتخارات فردی در زمان بازیکنیش میتونیم به بهترین بازیکن سال فرانسه شدن در سال 1996 اشاره کنیم. 9. فرانک رایکارد. فرانک ادموند رایکارد متولد 3 دسامبر سال 1962 مربی و بازیکن سابق فوتبال هلنده. رایکارد در دوران حرفه‌ای خودش به عنوان بازیکن برای تیم‌هایی مثل آژاکس، رئال ساراگوسا، اسپورتینگ و آسمیلان به میدان رفته.
و همچنین در 73 بازی با پیراهن تیم ملی فوتبال هلند به میدان رفته و 10 گل ملی هم به ثبت رسونده. از فرانک رایکارد به عنوان یکی از بهترین هافبک‌های دفاعی تاریخ یاد میشه که البته توانایی بازی در پست دفاع مرکزی رو هم داشت، اما خیلی کم توی اون پست ظاهر میشد. از باشگاهی که رایکاردشون بازی کرده میتونیم با آجاکس، اسپورتینگ پرتغال، رئال ساراگوسا و آس میلان اشاره کنیم و در تیم ملی هلند هم از سال 1981 تا 1994 سابقه بازی داره. و در دوران مربیگریش هم از تیم‌هایی که مربی اونها بوده میتونیم به هلند، اسپارتا روترتام و بارسلونا، گالاتاسارای و عربستان سعودی اشاره کنیم. از افتخارات رایکارد هم میتونیم به قهرمانی در لیگ هلند، لیگ پرتغال و قهرمانی در سری آ ایتالیا اشاره کنیم. انگولو کانته. انگولو کانته متولد 29 مارس 1991 بازیکن فوتبال اهل فرانسه است که برای باشگاه الاتحاد بازی میکنه. انگولو کانته دارای ملیت فرانسوی مالیاییه و در پاریس فرانسه متولد شده. از باشگاهی که انگولو کانته درشون بازی کرده میتونیم به بولون، لستر سیتی، چلسی و الاتحاد که در حال حاضر توش بازی میکنه اشاره کنیم. از سال 2016 تا به الان هم عضو تیم ملی فرانسه بوده و سابقه بازی برای تیم ملی فرانسه را داره. کانته در سال 2012 اولین بازی حرفه‌ای خودش رو برای بزرگسالان بولون انجام داد و در یک مسابقه لیگ دو به عنوان یک بازیکن تعویضی وارد زمین شد و در سال 2015 با پرداخت مبلغ مادر 5.5 میلیون پوند و لستر سیتی پیوست و در سال 2016 اولین بازی ملی خودش رو برای بزرگسالان فرانسه انجام داد. توی همون سال با پرداخت 32 میلیون پوند به چلسی پیوست و توی پنجره نقل و انتقالات اخیر از چلسی به الاتحاد. از افتخارات فردی انگولو کانته میتونیم به تیم سال پی اف ای، گروپ اسپورت مدیا و بازیکن سال لستر سیتی و تیم سال لکیپ اشاره کنیم. و در رده ملی هم قهرمانی جام جهانی فوتبال در سال 2018 و نایب قهرمانی جام ملت‌های اروپا در سال 2016. و در رده باشگاهی هم میتونیم به قهرمانی در لیگ برتر فوتبال انگلیس چندین بار متوالی، قهرمانی در جام حذفی فوتبال انگلستان چه در چلسی چه در لستر سیتی و قهرمان لیگ قهرمانان اروپا و قهرمانی در لیگ اروپا و قهرمانی در سوپر جام اروپا اشاره کنیم. 7. کاسمیرو. کارلوس هنریک کاسمیرو که عمدتاً با اسم کاسمیرو شناخته میشه بازیکن فوتبال برزیلیه، در پست هافبک دفاعی برای باشگاه بزرگی مثل منچستر یونایتد و رئال مادرید در لیگ برتر انگلیس و لالیگای اسپانیا داره و سابقه بازی بر تیم ملی برزیل رو هم در کارنامه خودش داره. کاسمیرو متولد 23 فوریه سال 1992 در زادگاه ساو جوز دوس کامپوس برزیله. از باشگاهایی که کاسمیرو توش بازی کرده میتونیم به ساو پالو، رئال مادرید کاستیو یا همون تیم دوم رئال مادرید، رئال مادرید اصلی و پورتو و منچستر یونایتد اشاره کنیم. و از سال 2011 عضو ثابت تیم ملی برزیل بوده و سابقه بازی در تیم ملی برزیل رو از سال 2011 به بعد داره. از افتخارات کاسمیرو توی رده ملی میتونیم به قهرمانی کوپا آمریکا در سال 2019 نایب قهرمانی در کوپا آمریکا در سال 2021 اشاره کنیم. در رده باشگاهی در رئال مادرید میتونیم به سه بار لالیگا، یک کوپا دل ری، سه سوپر جام اسپانیا، پنج لیگ قهرمانی اروپا و دو جام باشگاه جهان اشاره کنیم و در منچستر یونایتد هم جام اتحادیه باشگاه انگلستان. 6. آندره پیرلو. آندره پیرلو بازیکن سابق و سرمربی کنونی فوتبال اهل ایتالیا است که هدایت باشگاه سمتوریا رو در حال حاضر بر عهده داره. پیرلو متولد 19 می سال 1979 در فرالو لمبادی ایتالیا است و در پست هافبک دفاعی یکی از بهترین سالهای عمرش رو در تیم‌های مثل اینتر میلان و یوونتوس سپری کرد. از باشگاهی که پیرلو درش بازی کرده میتونیم به برشا، اینتر میلان، رجینا، آس میلان، یوونتوس و نیویورک سیتی اشاره کنیم. و از سال 2002 تا 2015 هم سابقه بازی در تیم ملی ایتالیا رو در کارنامه خودش داره. در دوران مربیگری خودش هم مربیگری تیم‌های مثل زیر 23 ساله یوونتوس، یوونتوس اصلی، کارامگورک و سمتوریا رو بر عهده داشته و در حال حاضر مربی تیم سمتوریاست. جالبه بدونید پیرلو فعالیت باشگاهی خودش در سال 1995 به عنوان هافبک تهاجمی با باشگاه برشا آغاز کرد و در سال 1997 به عنوان قهرمانی سری آ بی رو به دست آورد و یک سال بعد با باشگاه اینتر میلان در سری آ قرارداد امضا کرد و همونجا تغییر پست داد به هافبک دفاعی. از افتخارات پیرلو در قالب سرمربی میتونیم به قهرمانی سوپر جام ایتالیا در سال 2020 و قهرمانی جام حذفی ایتالیا در سال‌های 2020-2021 در تیم یوونتوس انجام داده و به عنوان بازیکن هم میتونیم به قهرمانی سری بی و سری آ، کوپا ایتالیا، سوپر جام ایتالیا، لیگ قهرمانان اروپا، سوپر جام اروپا و سوپر جام ایتالیا اشاره کنیم. و در رده ملی هم میتونیم به قهرمانی در جام جهانی 2006 فوتبال و نایب قهرمانی در جام ملت‌های اروپای سال 2012 اشاره کنیم. 5. ژاوی آلونسو.
ژابی آلونسو اولانو متولد 25 نوامبر سال 1981 بازیکن پیشین و مربی کنونی فوتبال اهل اسپانیا است که در تیم ملی فوتبال اسپانیا و باشگاه بزرگ جهان مثل رئال مادرید، بایرن مونیخ و لیورپول بازی کرده. آلونسو به خاطر مهارت بالاش توی بازی‌سازی و پاس‌های بلند و دقیق به شهرت رسید و یکی از بهترین هافبک دفاعی تاریخ شناخته میشه. اون به عنوان مربی هدایت تیم‌های رئال مادرید زیر 14 سال و رئال سوسییداد ب و در سطح سوم فوتبال اسپانیا در کارنامه داره و در حال حاضر مربی تیم بایر لورکوزن توی بوندسلیگا و عملکرد واقعا درخشانی از خودش به جای گذاشته و نشون داد با توجه به سنش یک مربی در کلاس جهانیه. از باشگاهی که آلونسو توش بازی کرده میتونیم به رئال سوسییداد بی، رئال سوسییداد اصلی، ایبار، لیورپول، رئال مادرید و بایر مونیخ اشاره کنید و از سال 2003 تا 2014 در تیم ملی اسپانیا فعالیت داشت و از سال 2001 تا 2012 در تیم ملی باسک که البته 5 بازی بیشتر برای تیم ملی باسک به میدون نرفته. حالا تیم ملی باسک چیه؟ تیم ملی فوتبال باسک یک تیم در ایالت باسک در اسپانیا است که در اون بازیکنایی میتونن بازی کنن که اهل باسک هستن. باسک هم یک ایالت در اسپانیا است. از افتخارات آلونسو توی رده باشگاهی میتونیم به قهرمانی جام حذفی فوتبال انگلیس، سوپر جام انگلیس، لیگ قهرمانان اروپا، سوپر جام اروپا، لالیگا، کوپا دل ری، سوپر جام اسپانیا، لیگ قهرمانان اروپا در تیم رئال مادرید، بوندسلیگا، جام حذفی آلمان، سوپر جام آلمان، در رده ملی قهرمانی جام جهانی سال 2010 و قهرمانی جام ملت‌های اروپا در سال 2008 و 2012. و از افتخارات فردی هم میتونیم به بهترین اسپانیایی سال 2003 و زننده بهترین گل ماه لیگ برتر انگلیس در نوامبر سال 2004 باشه و بهترین بازیکن خط میانی لالیگا در سال 2012 و مدال طلای شایستگی از نظام سلطنتی اسپورتینگ در سال 2012 و بهترین هافبک دفاعی جهان در سال 2011 و 2012 و 2013. 4. ماکلله. کلود ماکلله زاده 18 فوریه سال 1973 بازیکن فوتبال فرانسویه و سابقه عضویت در باشگاه رئال مادرید و چلسی و پاریس سن ژرمن رو توی کارنامه خودش داره. ماکلل 71 بازی ملی هم در کارنامه داره و در جام‌های جهانی 2002 و 2006 در کنار تیم ملی فرانسه حضور داشته. از باشگاهایی که ماکلل توشون بازی کرده میتونیم به نانت، مارسی، سلتا ویگو، رئال مادرید، چلسی و پاریس سن ژرمن اشاره کنیم و از سال 1995 تا 2008 هم سابقه بازی در تیم ملی فرانسه را داشته. از افتخارات ماکلل هم میتونیم به قهرمانی لو شامپیونه فرانسه، لیگ قهرمانان اروپا در رئال مادرید، لالیگا اسپانیا، سوپر کوپا اسپانیا، جام بین قاره‌ای، سوپر جام اروپا، لیگ برتر انگلیس، جام خیریه انگلیس، جام اتحادیه انگلیس در سالهای 2004، 2005، 2006 و 2007 و جام حذفی انگلیس در سال 2006، 2007 و نایب قهرمانی در لیگ قهرمانان اروپا در سال 2008 در تیم چلسی و در زمان بازگشتش در پاریس سن ژرمن در سال 2009، 2010 قهرمانی کوپا فرانسه. 3. پاتریک ویرا. پاتریک ویرا متولد 23 ژوئن سال 1976 در داکار سنگال، بازیکن سابق و مربی فوتبال اهل فرانسه است. از تیم‌هایی که ویرا توشون سابقه بازی داره میتونیم به کن، آس میلان، آرسنال، یوونتوس، اینتر میلان و منچستر سیتی اشاره کنیم. و از سال 1997 تا 2009 هم سابقه بازی در تیم ملی بزرگسالان فرانسه را داره. در دوران مربیگریش هم به ترتیب سابقه مربیگری بر تیم‌های آکادمی منچستر سیتی، نیویورک سیتی، نیس و کریستال پالاس رو داشته. از افتخارات پاتریک ویرا میتونیم به قهرمانی سری آ ایتالیا، قهرمانی در پریمیر لیگ انگلیس، قهرمانی در جام جهانی 1998 فرانسه و نایب قهرمانی در 2006 آلمان، قهرمانی در جام ملت‌های 2000 و قهرمانی در جام کنفدراسیون‌های سال 2001. از افتخارات فردی هم میتونیم به قرار گرفتن در لیست منتخبان لیست فیفا 100 اشاره کنیم. لیست فیفا 100 100 بازیکنی هستند که از لحاظ پله بهترین بازیکن‌های تاریخ هستند که این لیست در سال 2004 به درخواست فیفا از پله به نوشتار در آمده. 2. سرخیو بوسکتس. سرخیو بوسکتس بورگوس متولد 16 ژوئیه سال 1988 بازیکن فوتبال اسپانیایی که در پست هافبک دفاعی برای باشگاه مثل اینتر میامی و بارسلونا در لیگ برتر آمریکا لالیگا اسپانیا بازی کرده. از بوسکتس به عنوان یکی از بهترین هافبک‌های دفاعی تاریخ فوتبال هم یاد میشه. از باشگاهایی که بوسکتس براشون بازی کرده میتونیم به بارسلونا بی، بارسلونا و اینتر میامی اشاره کنیم و در تیم ملی اسپانیا هم از سال 2009 تا 2022 سابقه بازی داشته که البته اینجا وفاداری بوسکتس رو میتونیم به بارسلونا کاملا حس کنیم. البته بوسکتس عمدتاً به عنوان یک هافبک دفاعی بازی میکنه اما قابلیت بازی در پست هافبک میانی هم داره، اما بیشتر در پست خودش ظاهر شده. از افتخارات بوسکتس در رده ملی میتونیم به نایب قهرمانی در لیگ ملت‌های اروپا سال 2020-2021، قهرمانی در جام ملت‌های اروپا در سال 2012
قهرمانی در جام جهانی سال 2010 و مقام سوم در جام کنفدراسیون سال 2009 و 2013 و در ردیف باشگاهی میتونیم به جام لیگ ها در اینتر میامی و در بارسلونا اسپانیا 9 لالیگا 7 جام حذفی اسپانیا 6 سوپرکاپ اسپانیا 3 جام باشگاه اروپا 3 سوپرکاپ اروپا و 3 جام باشگاه جهان اشاره کنیم. و اما در آخر بهترین هاپک دفاعی تمام ادوار فوتبال لوتار ماتئوس. لوتار ماتئوس متولد 21 مارس 1961 در ارلانگن، بازیکن فوتبالیست سابق آلمانی که سابقه بازی برای باشگاه اوورناخ، موشنگلادباخ، اینتر میلان، بایر مونیخ و نیویورک ردبول رو داره و از سال 1980 تا 2000 هم عضو تیم ملی بزرگتران آلمان بود و 150 بازی ملی در کارنامه خودش داره و 23 گل هم به صورت ملی به ثمر رسونده. و در دوران مربیگری این تیم ها رو بر عهده داشته. رافیت وین، اتلتیکو پارانائزه، مکانینتیا و بلغارستان و ردبول سالزبورگ به صورت دستیار البته. اغلب لوتار ماتئوس به عنوان بهترین هافبک میانی یا بهترین هافبک دفاعی تاریخ فوتبال شناخته میشه. اون در واقع یک هافبک دفاعی تمام عیار بود که توانایی بازی در هافبک میانی و در اواخر بازی خودش توانایی بازی کردن در هافبک هجومی رو هم به دست آورده بود. اما سرانجام اون رو به عنوان بهترین هافبک دفاعی یا هافبک میانی فوتبال میشناسن. لوتار ماتئوس در دوران اوج خودش با ترکیب قدرت، سرعت و مهارت فردی یکی از بهترین بازیکن‌های جهان بود. ماتئوس میتونه شوت‌های خیلی قدرتمندی و از فاصله‌های دور بزنه و گل‌های خیلی زیادی از همین صورت به ثمر رسوند. و ماتئوس یک بازیکن با پاس‌های دقیق و عالی بود و بازیکنی خیلی خوبی در فعالیت‌های دفاعی داشت. اون جنگندگی و پا به توپ خیلی عالی هم داشت و برای توپ واقعاً توی میانه میدان می‌جنگید. طرفداران این درباره لوتار ماتئوس میگه من پلاتینی رو ستایش می‌کنم، مارادونا رو تحسین می‌کنم، اما برای پیروزی و موفقیت به بازیکنی مثل لوتار ماتئوس احتیاج دارم. دیگو مارادونا هم درباره لوتار ماتئوس میگه لوتار فوتبال رو میفهمید. اون میتونست به عنوان شماره 10 بازی کنه. اون همچنین هافبک تدافعی و پوششی خوبی بود و در پایان هم به عنوان یک لیبرو بهترین عملکرد خودش رو داشت. لوتار ماتئوس بهترین و بزرگترین حریفی که من در تمام این سالها در تقابل با خودم دیدم. از افتخارات لوتار ماتئوس توی زمینه فردی میشیم به بهترین بازیکن فوتبال آلمان در سال 1990 و 1991 اشاره کنیم. عضو بهترین بازیکن 100 سال اخیر فیفا، برنده توپ طلای فوتبال فرانس فوتبال در سال 1990، بهترین بازیکن جام جهانی 1990 و عضو تیم منتخب جام جهانی 1986 و 1990. و در رده ملی هم میتونیم قهرمانی جام ملت‌های اروپا سال 1980، قهرمانی در جام جهانی فوتبال در سال 1990 و نایب قهرمانی در سال 1982 و 1986 و قهرمانی در یو اس کاپ در سال 1993. و در رده باشگاهی میتونیم قهرمانی در بوندسلیگا، جام حذفی آلمان، جام اتحادیه آلمان، جام یوفا، جام قهرمانان اروپا و جام اتحادیه باشگاه فوتبال اروپا و سوپرکاپ ایتالیا اشاره کنیم. و در نهایت این از ویدیوی خیلی خیلی طولانی ما از بهترین هافبک‌های دفاعی جهان که واقعا نسبت به بقیه ویدیوها خیلی طولانی تر شد. خلاصه دیر برگشتن ولی طوفانی برگشتن. یه سری از جاها مجبور شدم که خیلی تون بخوام صحبت کنم، مخصوصا زمان افتخارات که خیلی وقتگیر بود. امیدوارم شما من از این مورد ببخشید. در نهایت هافبک‌های دفاعی لازمه هر تیم بزرگیه. اونها مجبورن که همه جای زمین حضور داشته باشن، از جایی که درگیری هست، محافظت از دروازه و جایی که باید هجوم ببرن گل زدن. در نهایت این ویدیو باید بگم نظر شخصی من دخالت خاصی توی رده بندی نداشت و همه رو با استفاده از رسانه‌های معتبر فوتبال اروپایی رده بندی کردم. و اگر چرایی توی ذهنتونه یکم اگر سرچ کنید و چند تا مقاله درباره بازیکن‌ها بخونید میفهمید که چرا توی اون رده بندی قرار گرفته. مرسی که تا انتها تماشا کردین. دمتون خیلی گرمه. لایک، کامنت، سابسکرایب کانالتون فراموش نشه. خیلی من دلگرم میکنه به کارم. اگر دوست داشتین واسه دوستاتونم بفرستین. پرچمتون خیلی بالاست. تا ویدیو بعدی فعلا خدا نگهدار.